توی ویدیوی امروز قراره با هم دیگه بریم سراغ یه DNS فوق‌العاده عالی و خطرناک و از طرفی هم قراره براتون یه دونه سرور وایرگارد خفن قرار بدم که براتون همه مشکل مثل ورود به بازی، مثل مشکل صدا، مثل حالا ورود به مچ، همه اینا رو قراره براتون حل کنه. پس اگر دوست داری که تمام مشکلاتت برطرف بشه حتما تا آخر ویدیو رو همراه ما باش. سلام بر رفقای خفن من. آقا حال دلتون چطوره؟ امیدوارم هر کجا که هستید حالتون عالی باشه. توی ویدیو امروز قراره با هم دیگه بریم سراغ یه دونه DNS فوق‌العاده عالی و خطرناک و به علاوه اون DNS قراره براتون یه دونه سرور وایرگارد قرار بدم که با این سرور وایرگارد هم مشکل ورود به بازیتون حل میشه، هم مشکل حالا کسایی که مشکل صدا دارین، یعنی صداتون توی بازی باز نمیشه و یه سری از رفقامون هم مشکل اینو دارن که بازی ورود به بازی میکنه براشون ولی مچ استارت نمیشه. همه این مشکلات قراره هم با این DNS و هم با این وایرگارد حل بشه. هر کدومو دوست داشتی میتونی ازشون استفاده کنی و توی بازی با بهترین پینگ والترین رجیستر پلی بدی. که خب رفیق، فقط قبل از اینکه حالا ما بریم سراغ اصل ماجرا، اولین کاری که میکنی برای حمایت از منم که شده لطفا ویدیو رو لایک کن، چند تا کامنت انگلیسی بذار، چنل ما رو سابسکرایب کن. من گفته نمونه همه ویدیوهامون 0 تا 100 دارای قرعه کشی جایزه رایگانه و از بین کسایی که ویدیو رو لایک میکنن، کامنت انگلیسی میذارن و چنل ما رو سابسکرایب میکنن، فرداش قرعه کشی میشه، برنده میتونه بیاد جایزه‌شو دریافت کنه و بدون که از جایزه رایگانش استفاده کنه. پس خیلی عشقی بدون هیچ معطلی بریم سراغ ادامه این ویدیو. لیتس گو. خب بکس خفن من، همونجور که اول ویدیو براتون گفتم توی این ویدیو قرار با هم دیگه بریم سراغ یه دونه DNS فوق‌العاده عالی و خطرناک و به علاوه اون قرار با هم دیگه بریم سراغ یه دونه سرور وایرگارد خفن. ببینید رفقا، سرور وایرگاردی که قراره براتون بذارم یه سرور کاملا خفنه که مخصوص خط ایرانسل همراه اول وای فای، یعنی هیچ خطی نیست که این نتونه براتون جوابگو باشه و توی بازی هم براتون بهترین پینگ والترین رجیستر رو میده. ولی خب احتمالش هست که از این سرور وایرگارد وقتی تعداد زیادی افراد استفاده کنن یک کوچولو حالا پینگتون تو نوسان بیفته و کلا ورود به بازیتون یکم دیرتر بشه، چون خودتون میدونید دیگه سرور شلوغی میشه و وقتی مثلا 1000 1500 2000 نفر یک دفعه براش وصل میشن واقعا کارش سخت میشه. پس اگر برای تو مثلا سرور وایرگارد جواب نبود و حالا نتونستی اون پینگ و رجیستر که می‌خواستی ازش دریافت کنی، میتونی از DNS که برات توی ویدیو قرار میدم میتونی استفاده کنی و توی بازی با بهترین پینگ والترین رجیستر پلی بدی. و از اونجایی که رفقا DNS یه چیزی است که حالا همه کار است، یعنی حتی اگر 10000 نفرم با یک DNS حالا وصل بشن و ازش استفاده کنن شاید یک کوچولو پینگش نوسان داشته باشه ولی خب بازم براتون جوابگوه و میتونه توی بازی براتون همه مشکلاتتون رو حل کنه و توی بازی بتونید ازش استفاده کنید و لذت ببرید. و خب رفقا، حالا از اونجایی که میدونید دیگه DNS حرف آنچنانی نداره، اول حالا یه سری توضیحات DNS رو میدم. ببینید رفقا، DNS نسل 4 یه سری از رفقا داریم برای من عکس میفرستین که دارین از نسل 6 استفاده میکنین. لطفا نسل 6 رو برای DNS ها که من براتون میذارم حالا غیر فعال کنین یا قفل کنین و فقط از نسل 4 استفاده کنین. و بعد از اینکه حالا کد DNS رو از توی ویدیو برداشتین و توی DNS چنجر وارد کردین، فقط کافیه رفقا یک بار دیوایستون رو روی حالت پرواز قرار بدین و بعد از اینکه این کار رو انجام دادین دوباره نتتون اومد برگشت، DNS استارت کنین و مستقیما وارد بازی بشین. و رفقایی هم که از سرور وایرگارد استفاده میکنین فرقی نداره، اندروید iOS، من کل حالا خود همین سرور وایرگارد رو براتون توی کانال تلگرامی خودم قرار میدم که اسم کانال تلگرام روی تصویر و لینکش توی دیسکریپشن ویدیو قرار میگیره. خیلی ساده و راحت وارد کانال تلگرامی من بشین و سرور وایرگاردمون رو دانلود کنید و ازش استفاده کنید. و در آخرم برابر اینم بود ویدیو امروزمون. ان شاءالله که لذت کافی رو برده باشین. دمتون خیلی گرمه. نظر انتقاد و پیشنهاد دارین که بخش کامنت ها بنویسید. عاشقتونم خیلی زیاد، خیلی دوستتون دارم. ویدیو بعدی و توی چنلم میبینمتون.